سلام، من سیامک رضوی هستم و شما در حال تماشای ویدیو شماره 111 از سری ویدیوهای دوره جامعه آموزش پیانو هستید. در این جلسه می‌خوایم نام نوت‌ها، خطوط حامل و نحوه استفاده از خطوط حامل رو در دنیای موسیقی یاد بگیریم. اگه این اولین ویدیو یکی از این سلسله درس‌ها دارین تماشا می‌کنین، پیشنهادم اینه که از ویدیو شماره 011 که جهت معرفی این دوره آموزشی شروع کنید. چندین نوع نامگذاری برای نوت‌ها وجود داره که ما اینجا دو نوع بسیار پرکاربرد رو یاد خواهیم گرفت. ما 7 نوت اصلی در موسیقی داریم که من اسمشون رو براتون میگم و لطفاً شما هم بعد از تلفظ هر نوت همراه با من تکرار کنید. دو، ر، می، فا، سول، لا، سی. یه بار دیگه لطفاً. دو، ر، می، فا، سول، لا، سی. دقت کنید که توی موسیقی هم مثل ریاضیات و زبان انگلیسی نوشته ها از سمت چپ به راست نوشته و خونده میشن. به این نوع نامگذاری اصطلاحاً میگن نامگذاری هجایی. هر کدوم از این نام ها از بخش اول یک کلمه بزرگتر انتخاب شدن و این کلمات متعلق به یک شعر معروف قرون وسطاییه. اولین بار یک کشیش فرانسوی ساکن ایتالیا این نامگذاری رو انجام داده. پس ریشه این نامگذاری برمیگرده به کشورهای رومنس از جمله ایتالیا و فرانسه. در ایران همچون اولین بار رسم الخط موسیقی به شیوه غربی از فرانسه وارد شده، در نتیجه ما از همین نوع نامگذاری یعنی دو، ر، می، فا، سول، لا، سی استفاده می‌کنیم. پس در این مرحله لازمه که شما نام این 7 نوت رو کاملا حفظ بشید و به راحتی از سمت چپ به راست و برعکس از راست به چپ یعنی سی، لا، سول، فا، می، ر، دو بتونید تلفظ کنید. پس علاوه بر یادگیری تلفظ نوت‌ها، ترتیب نوت‌ها رو هم یاد بگیرید. نامگذاری نوع دوم بر اساس حروف الفبای انگلیسیه که ترتیبش به این صورته: C, D, E, F, G, A, B. یعنی به نوت دو در نامگذاری الفبایی میگن C، به نوت ر میگن D، به نوت می میگن E و به نوت فا میگن F و به نوت سول میگن G و نوت لا A و نوت سی بی. پس با نامگذاری الفبایی هم آشنا شدیم. فعلا در این مرحله ما نیازی به حفظ کردن نامگذاری الفبایی نداریم و فقط با نامگذاری هجایی جلو خواهیم رفت. اما اگه طرح درسیتون رو نگاه کنین، در جلسه نهم دوباره به نامگذاری الفبایی برخواهیم گشت. پس میتونیم در این مرحله هر دو نامگذاری رو یاد بگیریم تا در جلسات آینده به راحتی ازش استفاده بکنیم. اما خطوط حامل چیه؟ هر سطر موسیقی متشکل از 5 خط موازیه که ما به این خطها خطوط حامل میگیم. این خطوط از پایین به بالا شمرده میشن، یعنی خط 1، 2، 3، 4 و 5. لطفاً برای خودتون خطوط حامل رو رسم کنین و شماره گذاری کنین تا چشمتون به ترتیب خطها عادت بکنه. بریم ببینیم از خطوط حامل چه استفاده هایی میشه کرد. اولین استفاده از این خطوط جایگذاری نوت ها روی این خط هاست. بنابراین جایگاه هایی بر روی این خطوط تعریف شدن. برای مثال اسم این جایگاه هست روی خط اول و یا این نوت بر روی خط سوم قرار داره. علاوه بر روی خطوط ما میتونیم از بین خطوط هم به عنوان جایگاه مجزا استفاده بکنیم. برای مثال این نوت بین خط دوم و سوم قرار داره و یا این نوت بین خط چهارم و پنجم قرار داره. همچنین ما میتونیم از پایین اولین خط و بالای آخرین خط هم استفاده بکنیم. مثال این نوت در پایین خط اول قرار داره و این یکی بالای خط پنجم. حالا شما به من بگید این نوت کجا قرار داره؟ آفرین، روی خط چهارم و این یکی دقیقاً بین خط اول و دوم. کاری که الان باید انجام بدین اینه که بعد از تماشای این بخش ویدیو رو نگه دارین و روی یک کاغذ خطوط حامل رو رسم کنید و شروع به پیدا کردن جای مختلف روی خطای حامل بکنید. همچنین میتونین با گوگل کردن کلمه کاغذ خالی نوت یه برگ سفید موسیقی پیدا کنید. اون رو پرینت بگیرین و روی اون تمرین بکنید. شیوه تمرین باید به این شکل باشه که خطوط رو میکشم، بعد نوت‌های مختلف رو جایگذاری میکنم و مکانشون رو در ذهنم تکرار میکنم و یا روی نوت‌ها مینویسم.
مثال بین خط 3 و 4، روی خط 2، روی خط 5، پایین خط اول و همینطور ادامه بدین تا چشم و ذهنتون کاملا به مکانیابی نوت‌ها عادت بکنه. هر چه بیشتر این کار رو انجام بدین در آینده راحت‌تر خواهیم بود. اگه شخصی کنارتون دارین که میتونه کمکتون کنه، میتونین ازش بخواین که اول ایشون نوت‌ها رو سریع رسم بکنه و شما سریع مکان نوت‌ها رو تکرار بکنید. پس از اتمام تمرینتون ابتدا بر روی یه سطر تمامی نوت‌ها رو به ترتیب رسم کنین، مکانشون رو بنویسین و ادامه ویدیو رو تماشا کنین. بسیار خوب. امیدوارم که تمرینتون به خوبی پیش رفته باشه و تمامی نوت‌ها رو تمرین کرده باشین. اگه نوت‌ها رو به ترتیب نوشته باشین، نهایتاً به چنین شکلی دست پیدا می‌کنید: پایین خط اول، روی خط اول، بین خط اول و دوم، روی خط دوم، بین خط دوم و سوم، روی خط سوم، بین خط سوم و چهارم، روی خط چهارم، بین خط چهارم و پنجم، روی خط پنجم و نهایتاً بالای خط پنجم. چیزی که در این جلسه برای من مهمه اینه که شما بتونید نام نوت‌ها رو سریع و از حفظ به صورت درست و برعکس به زبان بیارید و همچنین بتونید با دیدن یک نوت بر روی خط حامل سریع جایگاه اون رو تشخیص بدید و اعلام بکنید. قبل از شروع درس جلسه بعد این تمرین رو تا جایی ادامه بدین که به تسلط کامل برسید. اگه به عنوان والدین دارین تلاش میکنین از طریق این ویدیوها به فرزندتون پیانو نوازی رو یاد بدین، پیشنهاد میکنم که برای مطلب هر جلسه یه بازی طراحی کنین و از طریق اون بازی به فرزندتون کمک کنین تا به موضوع تسلط بیشتری پیدا کنید. همچنین پس از تسلط کامل به مطلب این درس میتونین بر روی طرح درسیتون در جلسه اول یک علامت تایید روی گزینه نام نوت‌ها و خطوط حامل بزنید که یعنی این بخش از طرح درسی رو به اتمام رسوندین. اگه این مطلب براتون مفید بود، لطفاً با لایک ویدیو و سابسکرایب کردن کانال احساستون رو به من اعلام بکنید. همچنین نظرات و سوالاتتون رو برام کامنت کنید.